میخوام دعوت بکنم از یک کمدین بسیار دلپذیر، جذاب به خصوص و کسی که جنس کمدیش مال خودشه و در دوره اول قهرمان شد و در دوره سوم به عنوان مربی نایب قهرمان شد و اینا اصلا همش فوق‌العاده است. دعوت میکنم از میثم درویشانپور. باریکلا آقا چه پیچی زدی، چقدر خفن. خدا سلام. سلام، حالتون چطوره؟ عالی، خدا رو شکر. عیدتون مبارک باشه. عید شما مبارک. امیدوارم تو سال 1401 پول در بیارین، جیباتون پر پول باشه، به جای اینکه پول هی از دست بدیم پول به دست بیاریم ایشالله. چون میدونین که تو تهران زندگی بکنی یا داری پول به دست میاری یا داری از دست میدی. من یه بار صبح زود پاشدم گفتم برم کار کنم، در خونه رو باز کردم، اخطار شارژ افتاد جلو پا، برداشتم یه خور رفتم جلوتر رو برد، اخطار قطع برق بود، در ساختمون رو وا کردم، حکم تخلیه افتاد جلو پا، برگشتم تو خونه قفل کردم خوابیدم. اعصابم خورد شده بود، گفتم چیکار کنم چیکار کنم، رفتم یه جا نشستم گلگاو زبون بخورم یه خورده آروم شم. گلگاو زبون رو خوردم، داشتم آروم شدم، گفتم چقدر شد؟ گفت 73,000 تومان. بودم داداش رونه گاو نبود، گل گاو بود. به خدا اینجوریه. یا مثلا رفتم یه بار شب میخواستم بیدار بمونم، کار داشتم، رفتم یه جا نشستم قهوه بخورم که شب بتونم بیدار بمونم، یه دونه قهوه آورد اینقدر. بودم فکر نکنم این منو تا صبح نگه داره، اصلا به معده‌ام نرسید، همه مالید به در و دیوار. کارتو کشیدم تا صبح بیدار بودم به این فکر میکردم. کار قهوه نبود. کلن تمام نزاع‌ها و درگیری‌ها همیشه بر سر پوله و دو تا سیمه میگیره به هم، آدم میخنده ول میکنه، والا این گرفت چسبید یه تک داره میده. آره، درگیری ها سر پوله و معمولا این درگیری هایی که سر پوله رو ارث و میراثه، درسته؟ ما یه همسایه داشتیم بنده خدا، پدرشون که فوت کرد، هر روز بچه هاش میمدن تو خونه بابای، عوض این که براش فاتحه بخونن، از 8 صبح تا 12 شب زمین های عباس آباد و علی آباد و حسن آباد رو تقسیم میکردن. بعد همه شون هم معتقد بودن که مال دنیا برای من پشیزی ارزش نداره، ولی من پدر تو یکی رو در میارم. بعد میگو خدا پدر تو بیامرزه، میگو خدا رفتگان شما رو بیامرزه. حالا ببین. آره، بعد کلن انقدر اینا دعوا میکردن، درگیری داشتن، تو مجلس ختم باباش به جای حلوا خورما قرص فشار زیر زبونی پخش میکردن بین ملت، اعصاب همه ریخته بود. بعد یکیشون بود هر یه رو بیابار میومد بیرون هوا بخور قلبش میگرفت، میومد گفت آخ قلبم. گفتیم آجا قلبت اون وره ها. نه، تیر میزنه به این ور. آی، دوباره میرفت میومد گفت آی قلبم. گفتیم آجا اون معده است. گفت تیر میزنه، قلبم تیر میزنه، معده‌ام میسوزه، قلبم تیر میزنه، کلیه‌ام، قلبم تیر میزنه، کبد، قلبش به اعضا جوارش تیراندازی میکرد. خب قلب مسلسل که نیست که، قلبه با صدا همه اعضا جواره رو میزنه، خودش هم چی نمیشه، فقط بقیه میزنه. آره، بعد اینا یه بار دعواشون بالا گرفت، داداشا همینجوری که دست به یقه شدن با هم دیگه داشتن دعوا می‌کردن، نزدیک پنجره شدن، یکیشون زد، اون یکی آورد از پنجره انداخت پایین، پاهاشو گرفت، همینجوری آویزون نگارش شد تو حیاط. مردم تو کوچه جمع شده بودن، نگاه می‌کردیم، از اون بالا میگه بگو دو دانگ زمین مشاع احمد آباد برای اکبر میباشد، اونم همینجوری آویزون پایین میگه کور خوندی نمیگم. اینو گفت یه پاشو ول کرد.
گفتیم اصغر آقا بگو مال دنیا ارزش نداره، به خاطر دودانگ زمین مشاه احمد آباد پاتو ول میکنه با مغز میای تو دودانگ زمین مشاه عباس حسن آباد. میگم نمیگم، بابام گفته اون زمین مال تو، گفتیم آقا دودانگه، بعد زمینه، بعد تو احمد آباده. یا اکبر گفت اگه اینجوریه میخوای من ولش کنم، گفتیم اکبر آقا دودانگه ها، بعد زمین ساخته میشه، احمد آباد هم که رو به پیش رفته. پلیس اومده و نگار آقا اون آقای کلمی رو بکش بالا، آقای کلمی رو بکش بالا، بعد اون همجا آویزون میگه کبیری کبیری هم با آقای کریمی رو بکش بالا، آقای کریمی رو بکش بالا، گفت کبیری جناب سربان کبیری، گفت هر کی هست بندازش باید بفهم و مامور قانون رو بس کنه. آره رو مخ محل بودم. بعد اینا سر ما ارث و میراث باباش اینجوری دعوا میکردن، ما ارث و میراثی که بابا بزرگمون بهمون رسید فقط قصداش بود. ما به ما من میرفتم قصه بابا بزرگم برخیم. یادم آخرین باری که دیگه قصه آخر رو باید پرداخت میکردم، رفتم کارت کشیدم 275,000 تومان اضافه پرداخت کردم. بعد میخواستم پوله رو پس بگیرم، چون ما ورثه بودیم و توی این بانک حسابی نداشتیم، باید چهارتامون حساب با میکردیم. 80,000 تومان گرفت برامون حساب باز کرد، بعد 10 تا برگه بود سند، بعد کپی برابر با اصل میکردیم، 40,000 تومان هم گرفت اونا رو انجام داد. تا اینجای کار ما تقریبا نصف پولی که نگرفته بودیم و دادیم. بعد یه فرم بود برای دادن این پوله، یه فرم بود من بعد میخریدم پر میکردم، یه تمرم باید میگرفتم میخریدم میزدم روش بدم به بانک بتونم پول، یعنی میخواستم پول بدم بعد پول میدادم که پول بدم. بعد مامان بزرگ من یکی از ورثه بود، خب پیر بود نمیتونست بیاد بانک، گفتن بعد وکالتنامه بیاری. بعد خود وکالتنامه 110 تومن قیمتش بود. گفتم مطمئن این روند درسته؟ گفت بله قانونشه. گفتم باش. مامان بزرگم بردم دفتر خونه، بعد من باید وکالت از مامان بزرگم میگرفتم که بیام مامان بزرگم بگه که نمیتونه بیاد بانک. رفتم دفترخونه فهمیدم مامان بزرگم باید بیاد دفترخونه امضا کنه و بگه که نمیتونه بیاد بانک. خودم خب اگه میتونست بیاد که خب میومد همونجا بانک دیگه، مطمئن روندش همینه؟ گفت بله قانونشه. بعد جالب اینجاست، بانک که وکالتنامه رو میخواست همکف بود، اونجا که وکالتنامه رو میداد 22 تا پله میخورد میرفت بالا. گفتم آقا من مامان بزرگم میارم تا پیاده رو، نمیتونه بیاد بالا، شما بیاید پایین ازش امضا بگیرید تمامش بره پیکارش. گفت نه امضا الکترونیکی باید بزنه، ما سیممون تا پایین نمیرسه. گفتم شما سیمتون به این انعطاف پذیری تا پایین نمیاد، من مامان بزرگم به این خشکی چجوری بیاد بالا؟ یه خورده مامان بزرگ من میاد یه خورده سیم شما بیاد، یه کاریش بکنیم دیگه. من مامان بزرگم یه 10 تا پله آوردم بالا دیگه، برید بنده خدا واسطات اونام سیم آوردن 10 تا پله پایین، سیمه نمیرسید دیگه، دو تا پله مونده بود انگشت مامان مامان بزرگ من برسه به این دستگاه. چه بزادی. ما مامان بزرگم رو هول میدادیم، اونام دستگاه رو میکشیدن، مامان بزرگ من همچنگه در انگشتش بالا بود میگفت مطمئنی همین روندشه؟ بله آش خانم قانونشه. آقا این انگشته اومد رسید به این زد، همه سود دست. مامان بزرگم حال کرده بود، اومده بود تو ماشین گفت آخه چقدر منو تشویق کردن، هر هفته بیایم اینجا یه دونه امضا بزنیم. من مامان بزرگم اینجوری از پله ها اومد بالا، انقدر کشیده بودیمش اینجوری برگشت پایین. وکالتو گرفتم آوردم دادم بانک، گفت 20,000 تومن بده برای تاییدش. 20,000 تومن دادم بهش، برد نشون رئیس بانک داد، نگاه کرد گفت تاییده، یعنی من 20,000 تومن پول چشای رئیس رو دادم. بعد گفتم مطمئن این روند درسته؟ گفت بله قانونشه. گفتم باشه. بعد ببین سرجم تموم شد ماجرا، یه حساب سرانگشتی کردم دیدم به خاطر 275 تومن 282 تومن دادم، یعنی من یه هفته دویدم 7 تومنم دادم،
اون موقع که من کارت کشیدم گفت 275 شما اضافه دادی، 3 ثانیه بعد بهم گفت، یعنی پول من هنوز تو سیم بود، خواستم بودم سیمو بجوام. دهنم خوش شده بود، رفتم آب بخرم، گفت 5000 تومان. خوش رفتم خونه. رفتم خونه، در رو بستم، از پشت قفل کردم، خوابیدم. ولی مطمئن بودم این روندش نیست. باریکالا. قربونتون برم. خانم آقایون، میثم درویشان پور. آفرین.